ای گل به بلندی قدر زار بمیرم، زار بمیرم. در سلسله زلفی کجا زار بمیرم، زار بمیرم. در سلسله زلفی کجا زار بمیرم، زار بمیرم. چیلکا کولی خود را به خمیر پای پیکندی، چیلکا کولی خود را به خمیر پای پیکندی. در تاریکی موی شب زار بمیرم، در تاریکی موی شب زار بمیرم. ای گل به بلندی قدر زار بمیرم، زار بمیرم. چشم از لبی شیرینی تو کندن نتوانم، آه نتوانم. در نقطه آن خالی لبت زار بمیرم، زار بمیرم. در نقطه آن خالی لبت زار بمیرم، زار بمیرم. این منظری پر عاطفه چون باقی بیشی، این منظری پر عاطفه چون باقی بیشی. در هر سخنی چون شکرت زار بمیرم، در هر سخنی چون شکرت زار بمیرم. ای گل به بلندی قدر زار بمیرم، زار بمیرم. ای گل به بلندی قدر زار بمیرم، زار بمیرم. این صدا ما را یک لحظه به یاد خاطره‌های استاد هنرمند خلقی کشور پرده قاسم برد. این صدا خاطره آن کس را در ذهن ما باز هم زنده تر ساخت. سلام دوستان، برنامه خاطره ها است منظورتان و شما درست پی بردید. ما این شام قرار است که همراه یکی از هنرمندان جوان که پیرو پرده قاسم هستند خاطره گویی کرده باشیم و بازخوانی کنیم سرودهای استاد را. ویس‌الدین شریفوف هستند مهمانی نوبتی برنامه خاطره ها که باز هم میگوییم ایشان همیشه پیروی میکنن استاد را و یکی از شاگردان خوبی آن کس هستند. سلام، خوش آمدید. تشکر زیاد. گفتم که شما بیشتر کوشش میکنید و دوست میدارید که آهنگ‌های استاد را اجرا کرده باشید. شروع میکنیم از اونی که چگونه آشنایی پیدا کردید همراهشان. اول سلام علیکم با بینندگان برنامه‌های خاطره ها. استاد پرده قاسم یکی از همون شخصیت‌هایی که در رشته صنعت تاجیک خیلی نقش کلان را بازی کرده است و من یکی از پیروان استاد میباشم و سرودهای استاد را راستیگه از خوردی در دل ما جا بود. ما آینده نقش خیلی هم زیاد هم هست و پیروی استاد هم میباشیم و یکی از پیش برنده همون سرودهای استاد میباشیم. ولی شما همراه استاد باره وخوری کرده؟ بله بله 3-4 مرتبه. قصه میکنید برایمون چگونه بود دیدار بینی؟ برایتون چی گفتن؟ تا جای آگاهی داریم برایتون دعای نیک دادن و راهنماییتون کردن که همین راه رو ادامه بدهید. به نزد استاد رفتیم برای سرود رو اجازه گرفتن، سرود زلفت ابوالله را اجازه گرفتن، رفته بودیم، ما رو خوش قبول کرد و یک چند توصیه ها هم داد به ما
گفت که سرود این خیلی میشه. ما پیشنهاد کردیم که دو سرود رو محتاب شما مزلفت اولار باید ما یجویا کنیم، مثال با مردم پیشنهاد دادیم و همون رو دستگیری کرد راستیاب استاد. همون دو هم دو در جدای سند بلبوری خواند. یگان پارچه از سرودها رو در نزدشون زنده اجرا کردید؟ کدام سرود رو؟ همین سرود زلفت بالا بود. بعد محتاب شما ما همون رو ما اجرا کردیم در نزد استاد. استاد پرده قاسم از معلومات هایی که درباره‌شون هست و سخنرانی که خودی آنها داشتند چنین آمده است که آن کس از خردی بدون آنکه که یگان مکتب موسیقی را تحصیل کرده باشد یک استعداد طبیعی داشت در باطن خود و با همین استعداد خوب آهسته آهسته به همین درجه رسید که یک هنرمند خلقی شد، به دل مردم جا گرفت و در خاطره ما برای همیشه زنده است. شما از همان لحظه هایی که مثلا شروع کردید و چی میدانستید در مورد استاد؟ سرودهایش رو به طریق چگونه میشنیدید؟ در سالهای پیشین سرودهای استاد در واسطه رادیو میرفت و تلویزیون میرفت و ما خرد بودیم، استاد رو گوش میکردیم و در دل ما جا شد. بار شما را در همان دوره های کودکی میگفتند که مثلا صدایتون بسیار به استاد پرده قاسم مانند است یا خود شما درک کردید این رو؟ بله، ما ایام کلانسالی ما درک کردیم که با استاد مانند میخونیم و بعدا راه گرفتیم پیش استاد رو. چند سرودی استاد رو بازخوانی کردید؟ حالا ما میخواهیم که فرصت داریم یک ترانه دیگر برای بینندگان برنامه خاطره پیشنهاد سازیم. شما بگویید که کدام سرود رو برای ما پیشنهاد؟ سرود چشم سیاه توکل از استاد نوشد. همین سرود تیار کرده ایم. بیاید سرود رو میشنویم، بعدا با صحبت رو ادامه میدیم. بله. چشمی سیاه توکو گشته به ما نگاه کن، چشمی سیاه توکو گشته به ما نگاه کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن. دخترک رفت بر مزار نوکیلتش لالزار، دخترک رفت بر مزار نوکیلتش لالزار، بو سبتی 54 از لب دندانیان، بو سبتی 44 از لب دندانیان، چشمی سیاه توکل گشته به ما نگاه کن، چشمی سیاه توکل گشته به ما نگاه کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن. بیا بیا جانانه میگم برا ای خانه، بیا بیا جانانه میگم برا ای خانه، از باعث یگان ولا میشم دیوانه، از باعث یگان ولا میشم دیوانه، چشمی سیاه توکل گشته به ما نگاه کن، چشمی سیاه توکل گشته به ما نگاه کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن، مزار میری جور جان بیا بخشم دعا کن. همه سرودهای استاد پر از انرژی خاصه بودند، هر کدام در علاهیدگی جذابیت خاصه داشتند و از آنجایی که میدونیم
استاد در دهه در محیط دهه به رسیدن در ناحیه واسه و از همون ایام کودکی سرود میخوندن و همین استعداد آنها رو در سن 15 سالگی یک نفری که در دهه بزرگ دهه است کشف میکند و همون زمان راهبر یکی از انسامبل ها در سن 15 سالگی او را میگذارند. فعالیت بسیار خوب و پرثمر در جاده صنعت استاد داشت و سالهای طولانی در ناحیه 5 نیز فعالیت کرده است. بله بله. در همین مورد شما برایمان میگویید، شما خوبتر میدونید. زادگاه استاد توگرک در ناحیه واسه و دنیا آمده است و بعدا کوچ به ناحیه 5 و فعالیت خود را در ناحیه 5 در همون دام کلتور میگفتم دوره سوویتی بود اون استاد نقل کرد و بعدا به ولایت قرغنتپه بود. با اونجا اومده یک چند سال ها در اونجا فعالیت کرده است. بعد سال 1999 به شهر دوشنبه اومده بود. بعدا در انسامبل لولا فعالیت کرده بود تو این جانب. بله، تا جایی که میدونیم بهترین سرودهای استاد در همین انسامبل یعنی در انسامبل لولا تهیه شدند. بله بله. یکشان همون دوره هایی که استاد ما با انسامبل لولا رفته بودیم تا حاضر همون شاگردای استاد هم هست. بله، یکشان شاگرد هم داره در انسامبل لولا و ما یکی از آن شاگردای استاد میباشیم. بله. همه سرودهای استاد گفتیم که یک انرژی خاصه دارند و یک مکتب مخصوص خود را دارند. پرده قاسم که این سرچشمه گرفته است از استاد ظفر ناظم، اکا شریف جورایف و خود استاد گفته بود ما مکتب آنها رو ما مثال اون ایستادیم و ما مکتب استاد پرده قاسم هستیم. ببینید در زمان استاد هنرنمایی کردن پرده قاسم که مثلا سامانه های اجتماعی نبود و ما بدون آن که یک چیزی رو در جستجو گذاریم، یک سرودی رو و گوش کنیم پیوسته، این کار رو نکردیم، ولی همه سرودهایش در ذهنمون است. وقتی که یک جملهش رو میشنویم به اختیار جمله دیگر از ذهنمون بیرون میشد. تا این حد کاری بزرگ کردن، تا این حد در خاطره مردم اسم خود رو، نام خود رو ثبت ساختند. از شما درخواست یک سرود دیگر داریم. بله البته. کدام سرود است؟ سرودی زلفت ابلو و مهتاب شم رو یک جای کردیم، زمانوی کردیم موسیقی. یعنی ایلوه ها وارد کردیم. بله بله، همون سرود دو سرود بود این سرود. ما یک سرود کردیم. بیاید میشنویم که چگونه است این سرودی به قول نو. زلفت بالا زدم، زلفت بالا زدم، سیله به شب ها زدم، سیله به شب ها زدم، هر دل بد گل نمود، هر دل بد گل نمود، بوسه به گل ها زدم، بوسه به گل ها زدم، هر دل بد گل نمود، هر دل بد گل نمود، بوسه به گل ها زدم، بوسه به گل ها زدم. در برینو جانما در قدمت خم شدم، در قدمت خم شدم، بوسه به دنیا زدم، بوسه به دنیا زدم، در قدمت خم شدم، در قدمت خم شدم، بوسه به دنیا زدم، بوسه به دنیا زدم. مهتاب شبم لبت به لبم، مهتاب شبم لبت به لبم، خالی لبی تو داروی تبم، خالی لبی توی داروی تبم. سر چی خمی در دل چی غمی، سر چی خمی در دل چی غمی، چشمت به نمی مهتابکی من، چشمت به نمی مهتابکی من، مهتاب شبم لبت به لبم، مهتاب شبم لبت به لبم،
خالی لبی تو داروی تبم خالی لبی تو داروی تبم قدکت بلند زلفکات کمن قدکت بلند زلفکات کمن جانم بتبر محتابکی من جانم بتبر محتابکی من محتابی شبم لبت بلبم محتابی شبم لبت بلبم خالی لبی تو داروی تبم خالی لبی تو داروی تبم خالی لبی تو داروی تبم. شما در هر سرود ما رو بیشتر قانع کرده ایستادید که صدایتون شبیه استاد است، خیلی مانند است صدایتون. تا جایی که میدونیم استاد سفرهای هنری زیاد داشتن. بله. به اسپانیا، به گرمانیا، به افغانستان و دولت‌های گوناگون سفر کردند و همین هنری استعداد صنعت تاجیک رو در عرصه بین‌المللی معرفی کردند. شما که حالا نوقدم هستید، گفتیم که در انسامبل گنجینه فعالیت میکنید. چگونه است فعالیتتون؟ همچون یک نفری که پیروی میکند شادروان پرده قاسم رو، فعالیت در کدام سطح هست؟ در سطح خوب می باشد. من راستی نو با کار یک تقریبا 4 ماه شد با انسامبل گنجینه پیوست نمودم و فیلم‌های دولتی منم کشوری جوری کار و فعالیت کرده ایستادم و خیلی هم در سمت همین رشد صنعت کوشش داریم که آسته‌آسته سرودهای استاد رو نوآور کرده و همون هنری خود رو به مردم نشون دهیم. همراه کیها در انسامبل فعالیت می‌کنید؟ همراه بختیار اشروزاد و فرهاد آدینه آهنگساز، یک چند هنرمندا هستند که به ما کمک میکنند در رشد همین سرودها، به ما یاری میرسونند. این سرودی که چند پیش اجرا کردید یکی از سرودهای بهترین استاد بود که چگونه که گفتم هنگام شنیدن یک مصرعش مصرع‌های دیگر به اختیار از زبانمون بیرون میشد، از دهانمون، و گفتید که یک چند الهه ها کردید. کار کردید این سرود رو برامون میگویید چگونه بود کار کردید؟ بله، سرود رو ما رو در مدت 1 ماه تیار کردیم. همین سرود رو با طور همون اناجروف که میگم با طور نلاجنی بعد هم نقشه کردیم که همین سرود رو با طور پیشکش مردم کنیم، با طور فنگلمبوی کوشش کردیم. راست نتیجه داد. بله، بسیار خوب اجرا کردید. چون گفتید که با کار نو شروع کردید، چی نقشه ها دارید؟ در آینده نقشه ها هستند که سرودهای استاد رو پیروی کرده و یک چند سرودهای نوی خود رو پیشکش مردم نمونه با سبک اسلوبی استاد. با ما استادان هستند در فیلارمونیا و بیرون از اون استاد محمد علی عبدالحلیم یکی از استادان ما باشد. ما رو در راه صنعت خیلی هم دستگیری کرده است و ما یک جای کار کرده یک چند سرودهای نو و نو پیشنهاد مردم بسازیم. میخواهید که ادامه دهنده مکتب استاد باشید ولی سرودهای نوی خود رو در همین رویه داشته باشید؟ بله بله، سرودهای نوی خود رو باید ما با سبک اسلوبی استاد، با پیروی استاد. بله. یک سرود بسیار هم خوب دارند شادروان پرده قاسم، تاجیکستان با همه در روایت از منی. این سرود در هر مصرعش شنونده رو وادار میکند که بیشتر حسی وطن دوستیش بلند شود. هر یک مصرع این سرود بسیار هم خوب است و با صدای استاد جذابتر گردیده بود. حالا در روی خط همین سرود رو داریم. سرود استاد پرده قاسم، سرود تاجیکستان از منی رو پیشکش مردم کرده بودیم در شبکه‌های اجتماعی. ما رو خوب قبول کردن و با فکرم از روزای این سرود برام اومده بودیم. و حالا ما هم میخوایم که برای تماشابینان و مخلصان برنامه خاطره ها همین سرود رو شما اجرا کنید. بله البته. مرحمت. تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی،
با گذشتی دور با این روزهایت از منی ابتدا شد از همان روز که نامو از سیاه با همان صبحی نکویی پرزیایت از منی از منی نقشه کرده خاکی سینه را دریایی دید با خروشی رودهایی پرسخایت از منی کار دیل با سبتهایت هم نوا باشد مدام با دلی پهنا و پاک و مصطفایت از منی از منی یک تنی تو من بمیرم آسمان با همه سوز و گداز و باز هدایت از منی گر بمیرد یک تنی تو من بمیرم آسمان با همه سوز و گداز و باز هدایت از منی جاویدانی های نزد جاویدانت کردن با همه فرزنده هایی جان فدایت از منی تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی از منی تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی از منی تاجیکستان با همه درد و دوایت از منی طبیعی است که در این دنیا همه ما مهمان هستیم، ولی خوش به حال آنهایی که از خود نام نیک باقی گذاشتند و رفتند. خوش به حال آنهایی که بعد از گذشتن سالها صدا دادن سرودهایشان حال مردم را خوش می‌سازد و برای خوشحالی مردم کار کردند. در این ردیف میتوان شادروان پرده قاسم هنرمند خلقی کشور را مثال زد که این شام برنامه خاطره ها بخشیده شده بود به خاطر گرامی داشتی استاد. و یادآور می‌شویم که این شام در برنامه ما را همراهی کردند وحیدالدین شریپов هنرمند انسامبل گنجینه فیلارمونیای دولتی تاجیکستان به نام استاد کشریف جورایف همراه یک گروه مطربان چیره‌دست و ما به انجام برنامه خاطره ها رسیدیم. باز هم برای شما خوشحالی فراوان، قلب‌های پر از شادی را تمنا می‌کنیم. با همین تا دیداری بعدی خیر.